عرض کنم که همونجوری که اعلام شد با توجه به تیتر کلی که برای این سمینار انتخاب شده، عنوان صحبت من درنگی در نقش دین مدنی در ایران آینده است. من برای اینکه در این فرصت کوتاه 20 دقیقه بتونم حرفایی رو که فکر کردم لازمه بزنم، متن رو نوشتم و از متن استفاده میکنم و در هر کجایی که لازم بود خب توضیح مختصری میدم. امیدوارم که در این فرصت 20 دقیقه این امکان رو فراهم کنم که بحثم رو عرض بزرگ شما که برای روشن شدن موضوع گفتار در آغاز سه کلید واژه رو در این عنوان سخنرانیم توضیح میدم. خب اول همین کلمه درنگه، یعنی این سه کلمه ای که میگم عمدن انتخاب شدن و برای اینکه هر کدام از اینها بیانگر یک معنا و مفهومی هستن. واژه اول رو کلمه درنگ رو به کار بردم. مراد از این واژه درنگ اینه که سخنان من در حد طرح موضوع و در واقع تأملی در نقش دین مدنی است، نه با کابی تمام ابعاد آن و با شرح و بسط موضوع مورد بحث. هدف اصلی در واقع تحریک افکار و توجه دادن تمام مردم ایران و بیشتر روشنفکران و فعالان سیاسی و کنشگران مدنی ایرانی به موضوع دین در ایران فرداست، در ایران آینده. حالا روی ایران آینده هم توضیح خواهم داد، نه بیشتر. انگیزه فقط طرح موضوع است و بیان اهمیت آن، نه لزوماً ارائه پاسخ. در واقع من طرح موضوع میکنم و درباره اون سعی میکنم تلاش بکنم. حالا اگر لازمم بود در بحث‌های آینده نظر شخصی هم که داشتم، خب در مواردی دارم، اون رو هم تقدیم خواهم کرد. ولی اساساً موضوع من، موضوع گفتار من، طرح این موضوع نقش دین هست در آینده ایران. کلید واژه دوم دین مدنی است که شاید تعاریف و معانی مختلفی براش متصور باشه، ولی اونچه که به ذهن من آمده یا لااقل اونچه که در ادبیات کنونی ایران ازش استفاده میشه، منظور از دین مدنی دینی است که قرار است در عرصه عمومی و جامعه مدنی و نه لزوماً در ساختار قدرت ایفای نقش کند. شاید جامعه مدنی اینجا بیشتر به معنی هگلیش باشه، یعنی یه منطقه حائل بین حکومت و مردم. عرصه عمومی شاید بشود گفت به معنی هابرماسیش، یا جامعه مدنی به مفهوم هگلیش اینجا بیشتر مورد نظر ما هست. به عبارت روشنتر، موضوع گفتار پرسش از چگونگی و چرایی دین و یا ادیان و به طور خاص دین اسلام شیعی به عنوان دین اکثریت مردم ایران در ایران آینده است. گرچه این دین مدنی به شرحی که خواهد آمد به نوعی با قلمرو حکومت و دولت نیز ارتباط پیدا می کند. کلید واژه سوم ایران آینده است. چرا کلمه ایران آینده رو به کار بردم؟ مراد از ایران آینده ایرانی است که در اون نظام عرفی، تو پرانتز سکولار یا لائیک یا عرفی، من به جای سکولار یا لائیک بیشتر از واژه عرفی استفاده می کنم و اون رو کم مسئله تر می بینم. ولی حالا می خوای بگی سکولار، می خوای لائیک، می خواد عرفی، فعلا اینا رو مترادف تلقی بکنیم. مراد ایرانی است که در اون نظام عرفی و دموکراتیک و ملتزم به حقوق بشر استقرار یافته است. حال در ذیل ساختار حقوقی جمهوری اسلامی تحول یافته ساختاری و یا پس از فروپاشی و زوال اون، فرقی نمی‌کنه. در هر دو صورت موضوع نقش دین در حوزه عمومی، که منظور از حوزه عمومی هم جامعه و حکومت و سیاست و فرهنگ و اخلاق و حقوق، از موضوعات بسیار مهم برای ایران و نیز برای تمام جوامع اسلامی است. البته حالا ما فعلا بحثمون متمرکز روی ایرانه، اما این مسئله مربوط به کل جوامع اسلامی هم هست. در واقع با توافق روی نظام سکولار و استقرار دموکراسی نمیتوان نقش دین و دینداران را نادیده گرفت و مشکل را حل شده پیدا کرد، حل شده دانست. در واقع توضیح خواهم داد بعدن، یه خورده روشن‌تر میشه بحث. اون چیزی که برای من اهمیت داره یا برای من موضوع مورد تأکیدی هست اینه که فقط این که یه تعدادی بیان بشینن، حالا به خصوص روشنفکران، سیاستان داخل کشور، خارج کشور، توی حوزه‌های بحث نظری بیان رو حکومت دموکراتیک و حکومت عرفی و سکولار، حالا هر نامی می‌خوام روش بگذاریم، توافق کنیم و فکر کنیم که در آینده قانون اساسی بنویسیم که توش مثلا دین رسمی نباشه یا نمیدونم
نظام کاملا عرفی و لائیک و سکولار باشه و بعد دیگه فکر کنه مسئله تمام شده. نه، به نظر میاد که بعدن مسئله تازه شروع شده که بعد توضیح خواهم داد. این سه به اصطلاح واژه رو اول خواستم تعریف بکنم و یه توضیح مختصری بدم تا معلوم بشه که من در این گفتار کوتاه چی میخوام بگم. برای ورود به بحث و نشون دادن اهمیت نقش دین در ایران، ناگزیر مفروضات خود را معرفی میکنم. من سه تا پیشفرض دارم، بر اساس این پیشفرض موضوع اصلی رو طرح میکنم. فرض اول من این است که اکثریت مردم ایران مذهبی هم. خب این حرفی است که زیاد گفته میشه، زیاد تکرار میشه در گفته ها و نوشته ها که اکثریت مردم مذهبی هم. ولی واقعیتش اینه که اگر یه خورده این رو بخوام جدی تلقی کنیم و دربارش تأمل کنیم، خیلی هم واضح روشن نیست و واقعا نه آماری داریم، نه تحقیق میدانی شده و نه اصلا معیارهای مذهبی بودن دقیقا مشخصه. واقعا به چه کسی ما میگوییم مذهبی؟ کسی که صرفا یه لا اله الا الله میگه به تعریف از نظر فقهی، کسی که شهادتین جاری کنه مسلمونه، آیا این رو مثلا ما میگیم مذهبی؟ یا کسی که مبادای آداب آداب دینی هم هست، یا اینکه نه نمیدونم که فقط به واجبات عمل میکنه، به مستحبات توجه نداره، یا به مستحبات هم عمل میکنه ولی در عین حال به شاعر توجه نداره. اینا تو حوزه بحث نظری الا ماشاءالله میشه و دربارش بحث کرد. من فعلا اصلا وارد این بحث نمیخوام بشم. اون چیزی که پیشورز من این است که اجمالا فی الجمله به نظر من اینطوری میاد که اکثریت، شاید 60-70% این 60-70% برای اینکه بگم تقریب ذهنی ایجاد کنم وگرنه این آمار روش تکیه ندارم، یا اکثریت بیش از 50% مردم، 60-70% مردم مذهبی هم. من اینجا مذهبی رو با یک مفهوم حداقلی میگیرم، میگم هر کسی خود را مذهبی میداند، هر کسی با هر معیاری که خود را مذهبی میداند، من اون رو مذهبی تلقی میکنم، نه بیش از این. حالا اینکه چقدر مبادی آداب دینی هست، چقدر باور داره نداره، اینها فعلا مورد بحث من نیست. با هر تعریفی از مذهب اینه. و اینجا منظور از مذهبم گرچه اکثریت مسلمان، اکثریت شیعه است، ولی در این حال منظور من از مذهبی بودن یهودی هم هست، مسیحی هم هست، باهایی هم هست، بالاخره اونها هم جزء مذهبی ها هستند دیگه، در مفهوم عام دین و مذهب اونها هم می گنجن. این پیشفرض اول من هست. و پیشفرض دوم من این است که دین و البته بیشتر دین اسلام به نسبت های مختلف با زندگی روزمره مردم سر و کار دارد و این ویژگی هم به مقتضای حقیقت دعوت دینیه و اهداف و نظام ارزشی دینه و هم به مقتضای کارکردهای گریزناپذیر اجتماعی و تاریخی دین. به هر حال ما چه بخوایم چه نخواهیم، دین رو در واقعیت تاریخی، در تعین اجتماعیش اگر در نظر بگیریم، اینکه گفته میشه دین صرفا رابطه انسان و خدا، صرف غیر واقع بینانه است، با واقعیت تطبیق نمیکنه. ممکنه بگیم ایدال آرمان و اینه، ولی هر دینداری با هر تعریفی از دین، با فردگرایانه ترین تعریفی از دین، هم به هر حال دینش در زندگی شخصیش، در روابط اجتماعیش، در تصمیم گیریهاش، در سیستم ترجیحاتش تأثیر داره. فکر میکنم نیازی به بحثم در این زمینه نباشه. لاقل پیشورز من اینه. پیشورز سوم من اینه که در میان معارف دینی اسلام بیشترین نقش رو احکام عملی یعنی فقه و شریعت و سنن و شاعر مذهبی و آیینی در زندگی مردم داره. اینجا همین نکته اشاره بکنم که من دارم توصیف میکنم اون چیزی که در واقعیت هست، ارزش گذاری نمیخوام بکنم. حالا از دید شخص بنده مثلا محور دین شاعر، احکام، نمیدونم اخلاق، عرفان، معنویت چی هست، اصلا من الان وارد بحث متوایی نمیشم. در واقع از دید جامعه شناسانه، از دید تاریخی که به جامعه، به تمام جوامع دینی از جمله جامعه ایران که نگاه میکنم، به نظر من اینجوری میاد که در میان احکام، خب بخشی از دین احکام به اصطلاح اعتقادات، بخشیش احکام اخلاقیش، باید و نبایدهای اخلاقی است، بخشیش هم احکام شریعته. احکام شریعت هم دو دسته است، یکی احکام فردی عبادیه، یکی هم احکام اجتماعیه، معاملات به تعبیر فقهی. در میان اجزای مختلف دین، اگر دین رو به همین سروب تقسیم بکنیم، بیشترین نقش رو و مسترین‌ترین نقش رو بخش شریعت دین در زندگی مردم داره، برای اینکه مردم به طور عینی و روزمره با این احکام، با این حلال و حرام ها و با نمیدونم که قوانین کیفری و مجازات ها و ارث و میراث و زن و از به حضور شما خانواده و بالاخره این مسئله، با این احکام بیشترین سر و کار رو داره. بنابراین پیش فرض من در مورد تحلیل جامعه ایران و بحثی که بعدا میخوام مطرح بکنم به اصطلاح با این سه پیش فرضه. اما موضوعات محوری و مهمی که این در این دین مدنی مطرح است در ارتباط با آینده ایران،
با وجود تمام اهمیت و دشواری استقرار یک نظام حکومتی لائیک تمام عیار در کشورهای اسلامی از جمله ایران، چنان که در غرب مسیحی نیز چنین بوده، تز رایج و مورد قبول تمام افراد و یا جریان‌های دموکراسی خواه و حقوق بشری کنونی ایران، اما از مذهبی و غیر مذهبی، یعنی جدایی و یا تفکیک نهاد دین از حکومت، ساده ترین کار است. چرا که پس از تدوین قانون اساسی عرفی و استقرار مدیران اجرایی و یا قضایی و تقنینی در جغرافیای دولت ملت، تازه پیوند عمیق و ریشه‌دار دین و احکام و ارزش‌های مقبول دینی اکثریت مردم آشکار می‌شود و پرسش‌ها و چارش‌های عمیق و گسترده‌ای را ایجاد می‌کند. من اینجا از اون قسمت ساده از کنارش رد شدم، یعنی اینکه ما بتوانیم با وضعیت فعلی جامعه ایران راحت بتوانیم به یک استقرار یک نظام عرفی یا یک نظام لایق برسیم. این خودش یه پروسه طولانی رو طی می‌کنه، اما از اینکه جمهوری اسلامی باشه یا نباشه، من الان فرضم این نیست که حالا لزوما جمهوری اسلامی باشه، حتی اگر نباشم ما به راحتی نمیتونیم به اونجا برسیم، خیلی دشواره. ولی با همه این حرفا من این رو فعلا به اصطلاح تو پرانتز گذاشتم، فرض بر این می‌ذاریم که خیلی راحت هم بتونیم اونجا برسیم، فرض در این می‌ذاریم که ما الان که اینجا نشستیم به عنوان بخشی از جامعه ایران، می‌خوایم که برای ایران پسا جمهوری اسلامی تصمیم بگیریم، می‌خوام قانون اساسی جدید بنویسیم. من از اون مرحله در واقع این مشکلی می‌خوام مطرح بکنم، بحثم مربوط به اون دوران هست. می‌دانیم که شریعت اسلام، یعنی همون فقه اسلامی رایج، بر اساس تقسیم بندی احکام خمسه که اصطلاح فقهی است که به هر حال کسانی که با فقه آشنا هستن کم بیش می‌دونن، احکام پنجگانه، واجب، حرام، مستحب، مکروه و مباح، تمام عرصه‌های مختلف و متنوع فردی و اجتماعی و مدنی مؤمنان را زیر سلطه و اقتدار خود قرار داده و در واقع از منظر فقهی مؤمنان مکلفند که هر تصمیم و عمل خود را به داوری شریعت بگذارند و به اصطلاح عمل به تکلیف کنند و روشن است که در عمل نهادی که تکلیف مکلفین را روشن می‌کند نهاد فقه و اجتهاد است، یعنی فقیهان. اسلامی که از قرن دوم سوم به بعد ساخته شده یک اسلام تمامیت گرای، کمال گرای، انحصار طلبی است که بر اساس احکام خمسه از لحظه تولد تا لحظه خفتن در مرگ تمام احکام زندگی شما را در ذیل یکی از این احکام پنجگانه قرار میده و درباره هر کدام یک حکمی داره. این حکم را کی تعیین میکنه؟ طبعا فعلا که نه خداش هست و نه پیغمبرش هست، نه حتی اون امام معصومش، بلکه فقیهان و مجتهدانن که خودشون را به عنوان نائبان عام امام زمان معرفی میکنن و طبعا برای همه امور زندگی روزمره مسلمانان تعیین تکلیف میکنن. در گذشته، یعنی پیش از جهان مدرن و ظهور قوانین موضوعه، قوانین موضوعه رو توی گیمو میارم، قوانین موضوعه، ادیان به ویژه یهودیت و زرتشتیت اساسانی و اسلام بیشترین نقش را در تنظیم مقررات مدنی و قوانین داشته و با تسامح میتوان گفت که شریعت مستقیم و غیر مستقیم تنها مشروعیت بخش قانون بوده است. البته با تسامح میگم فقط دین نبوده، ولی اکثرا یه غریب به اتفاق با دین بوده که طبعا به دست متولیان دین یعنی روحانیان انجام میشده است. در عصر ساسانی معبدان و روحانیان و هیربدان بودن که تعیین تکلیف میکردن. در دوران اسلامی عرض کنم که فقیهانند و محدثان در یه دوری به هر حال به دست عالمان و روحانیان و متولیان دین انجام میشه. در جهان جدید و از جمله در عالم مسیحیت نقش تقنینی و مدنی دین کمتر و محدودتر شده، اما در جهان اسلام و در میان مسلمانان هنوز دین اهمیت و نقش خود را چندان از دست نداده و به ویژه در ایران جمهوری اسلامی نقش فائقه نیز همچنان با دین است. نگاهی به نقش شریعت و نهاد الازهر و قاضیان و پارلمان و احزاب اسلامی و حتی غیر اسلامی در خاورمیانه عربی و از جمله پس از بهار عربی در مصر و تونس و تا حدود لیبی این مدعا را تا حدود روشن می کند. در ایران نیز کم و بیش نقش دین و شریعت و به تبع آن عالمان و فقیهان برجسته و تعیین کننده است. می توان حق ویژه را از دینداران و روحانیان گرفت و به عبارتی روحانیان را به دوران پیش از جمهوری اسلامی بازگردان، که البته خود این کار دشواری است، ولی فرض بر این می‌ذاریم که این کار انجام بشه، به راحتی هم انجام بشه، یا خود روحانیون بپذیرن و از نظر حقوقی و قانونی یک قانون اساسی تمام عیار لایق نوشت. اما نقش اجتماعی، نقش احکام شرعی و نظام ارزشی اخلاقی دینی مبتنی بر دین را در زندگی روزمره مردمان دیندار نمیتوان به سادگی نادیده گرفت و محو کرد و حتی تقلیل داد.
چنانکه قوانین مدنی مشروطه را عمدتاً از فقه شیعه اخذ کردند و حتی در عصر رضا شاه و در دادگستری سکولار داور باز قوانین مدنی عمدتاً به وسیله شماری از علمای معمم و غیر معمم نوشته و تدوین شد. میتوان برای دینداران و علما حق ویژه در تأسیس حکومت و دولت قائل نشد و یا خود آنان معتقد به دولت اسلامی و روحانی نباشند، اما این به معنای نفی اعتقاد به حق ویژه در تقنین یا حق نظارت بر عدم مغایرت قوانین با شرع‌انور نیست، البته از دید خود علما. چنانکه در مشروطیت نیز این چالش وجود داشت و در قانون اساسی قید شد که نباید قوانین خلاف شرع باشد و تشخیص اون نیز بر عهده پنج فقیه نهاده شد. این در حالی بود که نظام مشروطه، که البته این چیزی هم بوده که واسه علمای مشروطه خواه مورد تایید قرار گرفت، هم علمای ثلاثه نجف این رو تصویب کردند، این در حالی بود که نظام مشروطه حتی به تایید و تصویب عالمان مدافع آن نیز یک نظام عرفی و غیر فقهی بود. بنابراین مشکل فقط در این نیست که ولایت فقیه باشد یا نباشد، نظام نامش اسلامی باشد یا نباشد، پسوند اسلامی داشته باشد یا نداشته باشد. به اون واقعیت و اون چه که در عالم واقع میگذره و میتواند بگذره توجه کنیم. در زمان ما در دوران انقلاب 57 و قانون اساسی جدید جمهوری اسلامی، چالش شریعت با جمهوریت و الزامات آن و اهمیت آن نیز به صورت جدیتر و گسترده‌تری آشکار شد، کم بیش همه ما شاهدش بودیم. اگر به اظهار نظرهای جریانها و شخصیتهای دینی و روحانی در سال اول انقلاب و در جریان طرح پیشنویس قانون اساسی مراجعه کنیم، به روشنی می‌بینیم که از قضا علمای غیر انقلابی و غیر معتقد به ولایت فقیه بیشتر به اجرای بیچون و چرای شریعت و ایفای نقش جدیتر علما و فقها در تمام امور کشور و بیشتر در دو قوه مقننه و قضاییه اصرار داشتند، که فکر می‌کنم آقای دکتر لاهیجی که خودشون دستن در کار این بودن میتونن در این زمینه شهادت بدن. تا علمای انقلابی و حتی آیت الله خمینی این نکته بس مهم است و هشدار دهنده که باز اگر لازم باشه بعدن میتونیم اون رو باز کنیم، روی اون بیشتر صحبت بکنیم. یعنی من میخوام اینو بگم که مسئله این نیست که یک روحانی یا آیت الله خمینی یا یکی دیگه اومدن معتقد به ولایت فقیه شدن، همه کار از اونجا خراب شد. نه، حتی اون کسانی هم که معتقد به ولایت فقیه نبودن در پیشنویس قانون اساسی اصرار داشتن که حتی رئیس جمهور باید به تایید عرض کنم که ولی فقیه باید برسه. خودشون به ولایت فقیه اعتقاد نداشتن. اونها مثل آقای گلپایگانی، مثل نمیدونم آقای نجفی مرعشی، مثل آقای شریعت مداری، اونها بیشترین تاکید روی اجرای احکام شریعت داشتن. خب این در واقع میتوانم بگویم که مقدمه اصلی ورود بحث من بود. حالا تا اینجا اگر تا حدودی تونسته باشم منظورم رو بیان بکنم، بعد از این میخوام روی اون محورهای پرچارش و مهمی که در ایران آینده برام مهمه و باید اونها بیاندیشیم از همین الان اشاره میکنم. در ایران آینده، یعنی با فرض تأسیس نظام عرفی، تاکید میکنم دوستان، با فرض نظام عرفی، من فعلا اون قسمت رو قیچی کردم، اصلا نظام عرفی راحت میتونیم برسیم یا نمیرسیم عرض کردم، قیچی کردم، ولی با فرض این، در ایران آینده یعنی با فرض تأسیس نظام عرفی، بیگمان نقش دین و شریعت اسلامی شیعی به اعتبار دین و مذهبی که اکثریت قاطع مردم رو در پی خود داره تعیین کننده خواهد بود و از این رو چگونگی تعامل با اون هم میتواند چالش‌زا و بحران آفرین باشد و هم میتواند به تحکیم و تقویت نظام عرفی و دموکراسی و حقوق بشر کمک کند. یعنی شمشیر دو دمه. نوعی تعامل با دین در ایران آینده به وسیله نیروهای دموکراسی خواه، فعالان سیاسی، روشنفکران، نویسندگان، نوعی تعامل با اون میتواند به بحرانی شدن اوضاع و به عقب‌گرد و به نقض حقوق انسانی و به نقض حقوق برابر آدمیان، به نقض حقوق بشر بیانجامه. عکس این هم میتواند نوع دیگری از تعامل با دین و نهادهای دینی و قوانین شرعی میتواند به تحکیم دموکراسی کمک بکند. این وابسته به این است که چه نوع تعاملی با اون در آینده خواهیم داشت. در هر حال در این زمینه ما با پرسش‌ها و چالش‌های مهمی مواجه خواهیم بود و باید از همین الان متفکران و نظریه پردازان دینی و غیر دینی، اینجا دیگه بحث دین و غیر بنده دینی نیست، همون اندازه که بنده و آقای علیجانی به عنوان یک عنصر دینی در اینجا میتوانیم نقش داشته باشیم، آقای دکتر نیکفر و آقای دکتر مظفری هم میتوانن نقش داشته باشن و همینطور شما حساب کنید از دو طرف. در اینجا بین دینی غیر دینی نه به اصطلاح فرقی نیست، هرچند دینی ها در این زمینه مسئولیت بیشتری دارن. در این قلمرو گرچه مسائل و موضوعات بسیاری قابل طرح است، اما به گمانم 3-4-5 موضوع هستند که بیش از همه مسئله سازند
و باید در این باب از همین الان اندیشید و راه حلی پیدا کرد. البته در این زمینه تجارب کشورهای غربی و نیز تجارب متنوع کشورهای اسلامی برای ما هم مفید خواهد بود و راهگشا. گرچه شرایط اجتماعی و مذهبی شیعه ایران از جهات مختلف با کشورهای غربی و حتی اسلامی هم متفاوت است. موضوعاتی که به نظرم میاد که در ایران آینده از همین الان باید روش فکر کرد در این تعامل دین و جامعه، سیاست، فرهنگ، حکومت، قانونگذاری، دستگاه قضایی، 3-4 موضوع بسیار به نظر من مهمند. بس البته خیلی مهمه، همش مهمه، به خاطر اینکه عرض کردم فقه ما یه فقه اکثریتی هست، همه حوزه‌های زندگی رو در بر میگیره، ولی و به همین دلیل هم در همه زمینا باید بحث کرد، از چیزهای جزئی چیزهای کلی. اما اینجا 3-4 موضوع هست که به نظر من مهمه. موضوع اولی که طبعا در اون شرایط مثل اول انقلاب یا مثل دوران مشروطه مطرح خواهد بود، جدی گرفته خواهد شد، این است که آیا ما در قانون اساسی سکولار عرفی جدید بنویسیم که مذهب رسمی دین رسمی ایران اسلام هست یا نیست؟ چون دین اکثریت مردم فعلا مسلمانه دیگه. اگر بنا بشه یه دینی رسمی بشه طبعا اسلامه، و اگر بنا بشه مذهبی باشه شیعه است. در اوایل بعد از انقلاب این داستان هم مطرح بود. خب دین اسلام رو همه علما روش توافق داشتن که باید بیاد، اما اینکه مذهب شیعه بیاد یا نیاد، من این حرف از زندیات مرحوم مهندس صحابی نقل میکنم که ایشون میگه ما رفتیم شورای انقلاب و از که فرصت نیست که حالا اینا رو براتون بگم، از کنم که شورای انقلاب و دولت رفتیم پیش آقای خمینی و گفتیم یه ایده معترضن که مذهب رسمی شیعه باشه یا نه. ایشون گفتم من حرفی ندارم، شما برید با آقای گلپایگانی اینا در قم صحبت کنید. رفتیم با آقای گلپایگانی اینا صحبت کردیم، گفته اگر مذهب رسمی ننویسید من کفن میپوشم میام تو خیابون میشم شیخ فضل الله انقلاب. حالا من نمیخوام این نمونه ها رو بگم، میخوام اینو عرض بکنم، این یکی از این بحثایی است که در آینده بحثی جدی خواهد بود. ولی با همه این حرفا من این رو در برابر بحثایی که بعدن میخوام بگم، این باز اون چندان اون رو اهمیت براش قائل نیستم. حالا اهم از این که بنویسیم توی قانون اساسی یا نه، باید ببینیم واقعیت و تعامل نیروها تو جامعه چگونه عمل میکنه. اگر رو کاغذ هم بنویسیم ولی جامعه امکان اجراش نده، عرض کنم که باز رو کاغذ اونچنان مهم نیست، چون مهمی نیست رو کاغذ چی نوشته میشه، مهم این است که چگونه عمل میشه در جامعه، چگونه پیاده میشه. این یه نکته. نکته دوم که به نظرم خیلی مهمه در نقش دین مدنی در آینده ایران هست، آینده ایران هم گفتم یعنی آینده نظام عرفی نمیدونم لاییک ملتزم به قانون اساسی. مسئله که خیلی مهمه، به راحتی توی جامعه قابل حل نیست، تو همین غرب هم مسئله بوده و هنوزم هست، تو همه کشورها هم مسئله هست، قوانین و مقررات مربوط به خانواده است. خانواده یکی از دیرپاترین نهادهای تاریخ بشره. حالا من اصلا ارزشی هم نمیخوام برخورد بکنم، خوبه بده نمیدونم زشت زیباست، ولی واقعیتش که هست، قوانین از جمله قوانین خانواده هم در گذشته عمدتاً بالاخره از طریق مذهب و نهادهای مذهبی تعیین شده. در اسلام هم احکام قوانین فقهی خانواده، قوانین حقوقی خانواده همش مربوط به خانواده است، مربوط به فقه اسلامه. همونجوری گفتم در زمان مشروطه همین قوانین مدنی رو از فقه شیعه گرفتن. چشم. در قوانین زمان رضا شاه که گفتم بازم از همین فقه شیعه گرفتن. همه اینا کم و بیش در اونجا وجود داشت. منتها خب البته آوردن تو قانون چون نوشتن حالت عرفی پیدا کرد، ولی بالاخره از شرع گرفتن. خب برق اینو ما میدونیم که بسیاری از این قوانین مربوط به خانواده، مربوط به زن، حضانت فرزند، ارث، خیلی از چیزهای دیگه اونچنان که در فقه گفته شده با قانون بشر امروز در تعارضه. با برابری ذاتی آدم‌ها که اصل اول دوم اعلامیه جهانی حقوق بشر هست، این در تعارضه. خب چه کار باید کرد؟ آیا واقعا میشه در عرض یه روز و یه هفته و یه ماه و یه سال و 5 سال و 10 سال عرض کنم که توی جامعه‌ای که اکثریت مردم به هر حال به اینا ملتزم هستن، اینا رو جدی میگیرن، اینها رو مثلا ما جوری تغییر بدیم که به برابری ذاتی زن و مرد برسه؟ خب کار به نظر دشواری است و شاید محال باشه به زودی به اونجا برسیم. خب این قوانین رو چیکار باید بکنیم؟ عرض کردم اصلا بحث برای این نیست که حالا حکومت مذهبی داریم یا نداریم، ولایت فقیه داریم یا فرض بر این است که نداریم، فرض بر این بذاریم که علما هم برای خودشون حق ویژه هم در حکومت قائل نیستن، اما همین علمایی که حق ویژه برای خودشون در حکومت قائل نیستن به ولایت فقیه هم اعتقاد ندارن، اما در این حال در اون روز به عنوانی که میگن ما نمایندگان اکثریت مردم مسلمان شیعه ایران هستیم به حکومت فشار میارن، حتی حزب درست میکنن. خب لازم نیست که حتما غیر حزب، نه، میان با قاضی با بازی دموکراتیک، با استفاده از بازی‌های دموکراتیک استفاده می‌کنه. مگه جمهوری اسلامی با از همین طریق بالا نیامد؟ مگر اخوان المسلمین الان توی مصر از همین طریق بالا نیامدن که من فکر می‌کنم که در آینده احساس بکن قدرت پیدا کنه نردبان زیر خودشون خواهند زد.
به هر حال میخوام بگم این مسائل بسیار مشکل و مهمی است که چگونه این قوانین رو ما به برابری ذاتی آدم ها نزدیک کنیم، به این تبعیض رو برداریم، نابرابری ها رو برداریم، چون اصل حقوق بشر و دموکراسی برابری ذاتی آدم هاست دیگه. خب همه ما چه بنده مذهبی چه دوستان غیر مذهبی که اینجا هستن روی این توافق داریم. حالا بس این است که چگونه ما میخوایم به اونجا برسیم. به هر حال یه مسئله عرض کنم که حقوق خانواده است، مثل ازدواج، طلاق، حضانت، فرزند، ارث، حقوق همسران و خیلی از چیزهای دیگه. این در آینده باید روی اینا فکر بشه و راهکارهایی پیدا بشود برای اینکه این قوانینی که در جامعه اکثریت پیروش هستند به راحتی دست از اینا بر نمی‌دارن، اینها تبدیل به نظام حقوق عرفی بشوند. چگونه؟ بحث اینه که این زنگوله رو به چگونه به گردن گربه بیاندازیم. اینجا دیگه بحث صرفا نظری و نظریه پردازی نیست. اینجاست که اون وقت میبینیم که نقش فقه و فقهای نوگرا یا نواندیشان دینی در اینجا آشکار میشود که اونا میتوانند در اینجا برای گذار به این مرحله از این مرحله مرحله دیگه میتواند نقش تعیین کننده ای باشه. مسئله سوم مسئله آموزش و پرورشه. در همین فرانسه بعد از انقلاب فرانسه مسئله بود، در بسیاری از کشورهای اروپایی مسئله بوده و هنوز هم هست. مثلا آیا دولت، این سوال، دولت موظف است و یا حق دارد که در امور مذهبی مدارس و یا دانشگاه ها دخالت کند یا نه؟ این هیچ ربطی به حکومت اسلامی نداره، این هیچ ربطی به حکومت فقهی و فقها نداره. بالاخره این سوال مطرح است، آیا دولت حق داره در امور مدارس و دانشگاه تو اون برنامه مذهبی بگذاره یا نه؟ مثلا برنامه های تعلیمات دینی بگذاره؟ در این صورت فقط دین و مذهب اکثریت میتواند از این حق استفاده کند یا تمام ادیان؟ چون فرض بر این است که در اون جامعه همه ادیان برابرند دیگه، همه انسان ها برادرند. خب مسلمان ها باید بذارن، شیعه باید بگذاره، سنی باید بگذاره، بهایی باید بگذاره، نمیدونم یهودی هم باید بگذاره، همه باید در استفاده از این حقوق مساوی باشن. آیا تو فضای عمومی جامعه امروز ایران چقدر این شدنیه؟ من نمیخوام اصلا آره نه نمیخوام بگم، ولی اون چه که من احساس میکنم کار بسیار دشواری است که به راحتی از این حقوق و برابری در مدارس استفاده بشه. در صورت استفاده تمام پیروان از این حق در عمل چی پیش خواهد آمد؟ از همه مهمتر، آیا میتوان از بودجه عمومی در امور آموزش مذهبی مدارس استفاده کرد؟ و یا در صورت قبول اصل برنامه در مدارس خانواده ها ملزم به اصطلاح تامین هزینه ها خواهد بود؟ در همین فرانسه شما وقتی یه روسری مطرح میشه در آموزش پرورش دو سر صدا جا میشه. اینجا نه حکومت اسلامی وجود داره نه اکثریت مسلمان وجود داره، ولی یه اقلیتی هست. اون وقت من میبینم که همینجا دوستانی که سکولارن، غیر مذهبی ان، از روبنده زن مسلمان هم در همین فرانسه دفاع میکنه، از موضوع حقوق بشری البته. اینا یه بحثای پرچالشی است، یعنی مسئله حقوق بشریه اما در این حال در ارتباط با مذهبه و چگونه باید از اون مذهب سنتی و از اون قوانینی که بر اساس نابرابری بنیاد نهاده شده ما به یک نظام برابر برسیم. و مسئله سوم هم مسئله قوانین جزایی، حدود و دیات و قوانین کیفریه که اونها هم باز بحث‌های پرچالشیه، ولی به نظر من به اندازه این دو مسئله خانواده و مسئله آموزش پرورش مهم نیست. و بالاخره مسئله چهارم مسئله تعیین مناسبات دولت با نهادهای مذهبی مانند روحانیت و مساجد و اوقاف و به ویژه مناسبات اقتصادیه. رضا شاه وقتی که آمد مسئله اوقاف رو از دست روحانیت گرفت. یکی از عواملی که سبب شد روحانیت برانگیخته بشه و عصبانی بشه از دست رضا شاه همین بود که این مبر اقتصادی رو ازش گرفت. خب گفت اوقاف، اما شما بیا تو قوانین فقهی قوانین اوقاف نگاه کنید، دولت حق دخالت در کار به اصطلاح اوقاف نداره. حالا اوقاف خاص هست، عام هست، چگونه هست؟ اینا یه بحث‌های فقهی هست که چالش برانگیزه، چگونه باید اینا رو حل کرد. خب من وقتی مونده چیه؟ چیزی دیگه نمونده اگر نمونده تمام شد خیلی میخواستم باید چند تا تذکر بحثمو تمام کنم در حد یک صفحه است. اگه اجازه بدید فقط از رو بخونم معذرت میخوام با شرمندگی. با تذکر لازمه چند نکته سخنم رو به پایان میبرم، چون فکر میکنم این چند نکته رو نگم سخنم ناتمام میشه. اول روشن است که این چالش ها رای حل های مقبول و معقول دارن و میتوانن هم داشته باشن، اما نه به این آسانی و نیاز به زمان و تلاش های گسترده دارد، هم در بعد نظری و نظریه پردازی و هم در بعد عملی و سیاست ورزی. اینا فقط هم همونجوری گفتم بس نظری و سیاسی نیست. دوم در تحقق این پروژه نهادهای مدنی یا جامعه مدنی به مفهوم قلمرو و حائل بین دولت و ملت نقش مهمی میتوانند داشته باشند در به اصطلاح گذار مسالمت آمیز از این پروسه که ما قوانین شرعی سنتی رو
تبدیل کنیم به قوانین عرفی جدید بر اساس برابری حقوقی ذاتی آدم ها. سوم، اگرچه در این پروسه مذهبی ها بیشترین نقش و در واقع بیشترین مسئولیت رو دارن، اما نیروهای غیر مذهبی نیز سهم مهمی دارن و می توانند داشته باشن، چرا که این مسئولیت برآمده از حق شهروندی و مسئولیت های آن است، نه حق دینی و مذهبی خاص. چهارم، این پروسه طولانی با گفتگو و تفاهم و تعامل بین جریان های دموکراسی خواه و عرفیگرا، اهم از مذهبی و غیر مذهبی، با نیروهای مذهبی تئوکراسی خواه و به ویژه عالمان و فقیهان از یک سو، و بین جریان غیر مذهبی و مذهبی های نواندیش و دموکرات از سوی دیگر ممکن و حاصل می شود. پنجم، گرچه در این گفتار عمدتاً روی نظریه پردازی و بُعد انتزاعی و فکری موضوع تکیه و تأکید شد، اما واقعیت این است که چگونگی این چالش و تعامل و طی روند مثبت و یا منفی آن به میزان تحولات مدنی و تمدنی و فرهنگی و اقتصادی جامعه و در نهایت توازن قوای نیروهای اجتماعی نیز بستگی دارد. در واقع من اینجا خیلی اندیشه و محورانه به قضیه نگاه نکردم که فکر کنم که همه چیز از اندیشه و از تغییر در تحول و در افکار حاصل می شود. نه، بخشی از اینا برمیگردد به تغییرات اجتماعی، همونجوری که در جمهوری اسلامی الان تغییراتی که در طول این 30 سال اتفاق افتاده راه رو باز کرده. الان فرصت نیست که من به اونا بپردازم. در همین جمهوری اسلامی راه باز شده تا حدودی برای همین مرحله‌ای که ما داریم ازش صحبت می‌کنیم، علی‌رغم ظاهرش. به هر حال برآیند نیروها و چگونگی تعامل نیروها تو جامعه است که تعیین کننده است. فقط مسئله تغییر و تحول فکر در اون بالا نیست. با تشکر و سپاس از مسئول جلسه که بی‌نظمی مرا تحمل کردن و شما رو